الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اولین جلسه از جلسات برنامه‌های رمضانی رمضان در کشورها از تلویزیون شارجه در خدمت شما هستیم. با ما بمانید تا آخرین بخش از این برنامه‌ها در آخر ماه مبارک رمضان. رمضان در کشورها مانند کشورهای اسلامی فرقی ندارد، یعنی در وقت و در توقیت و در زمان و مکان، اما در کیفیت پیاده کردن احکام روزه و نماز تراویح تقریبا یکسان هستند، چه مسلمانان در اندونزی، چه مسلمانان در مالزی و فیلیپین یا تایلند، یا مسلمانان در استرالیا یا در آمریکا یا در نیوزلند یا در بریتانیا یا در کل اروپا و آمریکا و ترکیه و پاکستان و افغانستان و کشورهای دیگر. وقت افطاری و وقت سحری فرق می کند، اما سحری خوردن و افطاری و بعد از مراسم افطاری نماز مغرب و بعد از آن یک ساعت و نیم نماز عشا و نماز تراویح همه یکسان هستند. ممکن است در کیفیت نماز تراویح بعضاً با عجله‌ای بخوانند، بعضاً با طمأنینه بخوانند، بعضاً یک سوره بخوانند در یک رکعت، بعضاً یک دو صفحه بخوانند در رکعت، بعضاً 8 رکعت تراویح بخوانند و بعضی‌ها 20 رکعت تراویح بخوانند. تمام اینها مجال درش باز هست و فرقی ندارد. بنابراین مسلمانان در سایر کشورها زمانی که رمضان میاد خوشحال میشوند، زیرا که در رمضان شبی است بهتر از 1000 شب طبق آیه قرآنی، و در رمضان شب قدر است و رمضان ماهی است که در آن قرآن نازل شده طبق آیه سوره بقره. کل مسائل روزه و رمضان حول و حوش آیه 183 تا 187 سوره بقره میچرخد، اونجا که میفرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزه از شما فرض شد کما اینکه بر ملت‌ها و امت‌های پیشین از شما فرض شده بود. حال این روزه با کیفیت دیگر ایام معدودات، چند روزی معدودی است، یعنی میشه شمرد یا 29 روزه و یا 30 روز هست، برای اینکه ماه عربی بیشتر از 30 روز نیست و کمتر از 29 روز نیست، برعکس ماه میلادی که ماه 28 روز داریم و 31 روز داریم و 30 روز داریم. در ماه‌های عربی و قمری 2 توقیت بیش نیست، یا 29 روز است و یا 30 روز، نه 31 روز داریم در ماه‌های قمری و نه هم 28 روز داریم. پس این ایام معدودات یا 29 روزه یا 30 روز هست و این رمضان هم همینطور این سپری می شود. اما این فرضیتی که الان داره بر شما سنگینی میکنه قابل تخفیف است. تخفیفش در آیات بعدی است. میفرماید من کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. کسی که بیمار باشه یا مسافر باشه به جاش قضا میگیره. یعنی این مسئله روزه این چنین هم سخت نیست که در وهله اول بر شما سنگینی کرد. پس اونهایی که بیمارند یا اونهایی که مسافرند میتونن افطار کنند، میتونن روزه خود را بخورند و قضای آن بر آنها واجب هست. حال این مسئله در تمام کشورها صادق هست، چه در کشورهای اسکاندیناوی که در تابستان خیلی طولانی روز 21 ساعت هست، مثل نروژ و هلند، یا در برخی از کشورها مثل آرژانتین و آمریکای جنوبی که بعضاً روزهایشون 12 یا 13 ساعت بیشتر نیست یا حتی کمتر، یا در برخی از کشورها 9 ساعت یا 8 ساعت هست. در مجموع زمانی که روز باشد و در آن سپید دم سحری باشد و طلوع آفتاب باشد و غروب آفتاب باشد، از سپید دم سحری تا غروب آفتاب این روزه بر ما فرض می شود. وقت روزه کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل. در آیه 187 سوره بقره. بخورید و بیاشامید، وقتی که سپید دم طلوع کرد از خوردن و آشامیدن خودداری کنید
تا اینکه شب بر شما داخل شود و سیاهی شب از طرف مشرق بیاید بیرون و همزمان با بالا آمدن سیاهی شب از طرف مشرق آفتاب غروب می کند و مثل کفه ترازو این طرف بلند می شود و این طرف میاد پایین. این وقت روزه است. بنابراین این ماه مبارک جا داره که ما ازش قدر شناسی کنیم. مهمانی است زود گذر، چشم به هم نزده، گذشته گفتند آقا فردا عید است. بنابراین این ایام که خداوند آن را ایام معدود نامیده، یعنی قابل شمارش هست، زودی سپری می شود. ای مسلمان بیدار باش، ای مسلمان به خود آی که این ماه دیگه ممکن است تکرار نشود. ممکن است ما رمضان دیگر نباشیم، خدا میداند. این فرصتی است که باید از آن استفاده کرد، حسن استفاده کرد، یعنی در طاعت، در تلاوت قرآن، در نماز تراویح، در نماز قیام، در ذکر، در ورد، در روزه. تمام عبادت ها در این ماه جمع شده با هم. روزه فرض است. شما روزه هستید نه تنها از خوردن و آشامیدن، بلکه از گفتار زور و از گفتار بد و از کردار بد هم خودداری میکنید. یعنی اینکه نه فقط معده شما روزه هست، بلکه زبان شما روزه هست، چشم شما روزه هست، گوش شما روزه هست و جوارح شما، دست و پای شما روزه هست. هر کس که فقط رمضان را در نخوردن و نیاشامیدن میداند و بقیه منهیات را انجام میدهد، این رمضان بی برکت و بی ارزش هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجه ان یدع طعامه و شرابه. کسی که نمیخواهد بدزبانی و فحش و ناسزا و کارهای خلاف و منهیات را کنار بگذارد، خداوند حاجتی به نخوردن و نیاشامیدن این شخص ندارد. رمضان یعنی اینکه خود را از تمام منهیات دور بدارید. ببینید انسان مؤمن دنبال فرصت هست، همون این که انسان دنیا طلب هم دنبال فرصت هست. آقا اونایی که دنبال دنیا هستن چی کار میکنن؟ کجا مغازه بگیرن، چقدر معامله بکنن، مشتریاشون جذب کنن، تبلیغات کنن، کالای خوب بیارن، خوب رفتار باشن با مشتری در تمام دنیا. حال که رمضان آمده، ما با وضعیت بسیار خوبی از این رمضان، از این مهمان الهی استقبال میکنیم. نمیگذاریم فرصتی از دست بدهیم که درش طاعت نباشد. این طاعت یا ذکر الله هست، یا تلاوت قرآن هست، یا نماز هست، یا صدقه هست، انفاق هست. به خصوص بعضا حتی زکات اموال خود را در این ماه قرار میدهند و به فقرا در این ماه زکات میدهند. این نه تنها در مکه و مدینه و کشورهای اسلامی است، بلکه در آمریکا و در اروپا و در کشورهای دیگر. پس رمضان در کشورها روزه و تراویح و صدقه و انفاق مثل هم هست. حال ممکن است شما در کشورهای اسلامی بیشتر از 90% حتی 100% مردم ببینید که نمیخورند و نمیآشامند و رستوران ها و کافه ها و همه تعطیل هست. اما در کشورهای غیر اسلامی براشون فرقی نمیکنه. فقط مسلمان هست که اینجا خود را از این منهیات دور داشته. یک مسئله در اینجا هست که در کشورهای غیر اسلامی انسان مسلمان باید تلاشش بیشتر باشد برای اینکه در اونجا احتیاط بیشتری لازم است از اینکه مرتکب منهیات نشود و به روزه خود ادامه دهد. معنی روزه گرفتنی نیست که ما خود را از تمام کارها باز داریم. انسان کسبه، انسان تاجر به تجارت خود، به کسبه خود ادامه میدهد، اما روزه هست. ولو این که ما روایت داریم از بزرگان دین و اولیای خدا و علما و کسانی که واقعا قدر این رمضان را میدانستند، تمام کارها را تعطیل میکردند در رمضان. ولی معنیش این نیست که ما به کارهای روزمره خود ادامه ندهیم و بگوییم آقا ما روزه هستیم و تمام شد. و بعضا متاسفانه میخوابند، از صبح میخوابند تا شب، بعدم میگویند ما شب بیداریم. ببینید درسته که انسان باید بخوابد 5 6 7 ساعت، اما نه این که 2/3 این 24 ساعت را اختصاص به خواب بدهد. فقط 8 ساعت شما میخواهید عبادت کنید، نمیرسید به این مسئله. یعنی دارید فرصت را از دست میدهید. این رمضان
برای فرصتی است برای مغفرت ذنوب، برای پاک کردن گناهان، برای باز کردن صفحه جدیدی با الله سبحانه و تعالی که ای رب العالمین، من بشری خطاکار هستم و بودم و این ماه فرصتی است که من سیگار را ترک کنم، کارهای منکرات را ترک کنم، دروغ را ترک کنم، فحشا و فساد را ترک کنم، به خدایم. میبینم که هر روزی که از بستگان میمیرن، میبینم که مرگ حق است. اگر که مرگ سراغ ما آمد و اجل رسید دیگه برو برگشتی ندارد، تا فرصت هست توبه کنیم، خدایا گناهان ما را ببخش. این خیلی مهمه. حال میخوایم با عمل ثابت کنیم این مسئله. نماز تراویحی که از شعائر رمضان هست که باید آن را گرامی داشت. در نماز تراویح دقت کنید، حتما شرکت کنید. حال چند وقت پیش که کرونا بود و مسئله عرض شود که بیماری بود و الان دیگه بیشتر کشورها اماکن عبادت را باز کردند و مساجد را باز کردند و اون چیزهایی که موانعی که در کار بود برداشتند و حتی خانم ها می توانند در نمازخانه خاص خود در مساجد شرکت کنند برای ادای نماز تراویح. در اروپا و در آمریکا در مساجد مثل در کشورهای اسلامی جایگاه ویژه برای بانوان هست، برای خانم هاست که در اونجا می توانند همزمان با آقایان نماز تراویح و حتی قبل از آن نماز فرض بخوانند. نمازهای فرض خود، نماز جمعه، بعضا یک جایگاه خاصی برای بانوان هست که در آنجا شرکت می کنند و نماز تراویح با آقایان می خونند. شعار رمضان تراویح هست، اما تراویحی که روحیه داشته باشد، نه تراویحی که بعضیا متاسفانه در کشورها در فضای مجازی پخش میشه، میخواهند 20 رکعت تراویح را در 10 دقیقه بخوانند. خیلی عجیبه، با یک عجله‌ای، با یک سرعتی، نه خشوعی در این نماز هست، نه خضوعی و نه فروتنی در این هست. این یک نوع تلاعب و بازی کردن با نماز هست. طبق فرمایش رسول الله صلی الله علیه و سلم همچون شخصی دزد نمازه که نماز را با عجله، نه رکوع آن، نه سجود آن، نه قیام آن خوب انجام ندهد و بلند بشود. هدفش سریع خوندن و مردم را راضی کردن هست. اگر مردم دانا باشند و عاقل باشند و قدر لحظات را بدانند، نباید اجازه بدهند پیش نماز و امام جماعتشون اینقدر در ادای نماز عجله کند. نماز با طمأنینه، با آرامش. شما نگاه کنید در حرمین شریفین، شما نگاه الان تلویزیون به شکل زنده نشان میدهد از حرم مسجد الحرام در مکه و مسجد نبوی در مدینه. ببینید چگونه نماز میخوانند با طمأنینه. نماز تراویح با نمازهای دیگر فرقی نمیکنه در رکوع و سجود و طمأنینه و آرامش. چه عجله است؟ میخواید کجا بروید؟ شما به کار خود رمضان بنا بوده ما اختصاص به عبادت بدهیم، اختصاص به عبادت داده شود، نه این که به یک شکل عجله‌ای ما این را ادا کنیم و برویم بگوییم ما تراویح خونده ایم. اما از ما اگر فیلم برداری شود و ببینیم که چگونه نماز خونده ایم، خود ما هم از کیفیت این نماز راضی نیستیم. نماز زمانی مورد قبول درگاه حق است که با طمأنینه و آرامش و خضوع بیشتری باشد، نه اینکه در آن عجله باشد. پس این یک تذکری است از روز اول خدمت بینندگان محترم که در جماعتی شرکت کنید که در آن طمأنینه هست، ولو اون که قصار سور خوانده شود. یعنی یک رکعت با خواندن سوره فاتحه و خواندن سوره اخلاص که قل هو الله احد باشد، با طمأنینه و آرامش به مراتب بهتر است از 100 رکعت نماز با عجله و سوره های طولانی. ارزشی ندارد آقا. شما عجله با یک عجله خیلی عجیبی، نه رکوع درست، سبحان ربی العظیم در رکوع ما میگوییم، در سجده میگوییم سبحان ربی الاعلی و بحمده، با یک آرامشی که انسان الان جلوی خدا ایستاده، جلوی الله ایستاده، با الله داره راز و نیاز میکنه. شایسته است که ما یک خشوع و یک طمأنینه و یک آرامش داشته باشیم در ادای
این نماز. به اضافه این نمازهای فرض به جای خود، به اضافه این تلاوت قرآن به جای خود. چرا که نه؟ برای اینکه ماه قرآنه. شهر رمضان الذي انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. ماه رمضانی که در آن قرآن نازل شد. قرآن هدایتی است برای مردم، جدایی است بین حق و باطل. در سوره قدر میخوانیم انا انزلناه فی لیلة القدر. ما این قرآن را در شب قدر فرود آوردیم که البته در دهه آخر ماه مبارک رمضان خواهد بود که درباره آن صحبت خواهیم کرد. اهمیت قدر و شبهای قدر مهم آن است که ما بدانیم این ماه قرآن است. جا داره که به قرآن توجه بیشتری داشته باشیم در خانه هایمون، چه اون که در اروپا یا آمریکا یا آسیا یا آفریقا است. در خانه از تراویح که برگشتیم، در خانه اعضای خانواده میشینیم دور هم، هر شب یک جزء قرآن میخوانیم، هر کس یک صفحه بخواند. در مجلس در نشینمند دور هم می نشینیم. حالا این به اضافه این که من و شما و دیگران در اتاق خودمون در دفتر کارمون هم این تلاوت را انجام می دهیم. اما به شکل دست جمعی در خانواده جا دارد که اعضای خانواده، دختر، پسر، کودک، بزرگسال، پیرمرد، بزرگ خانواده در مجلس در نشینمند در ساله خانه خود دور هم جمع شده و هر شب یک جزء بخوانیم تا این 30 شب رمضان ما یک ختم جمعی داشته باشیم در خانوادهمون. اون تلاوت هایی که در دفتر ما در اتاق خواب خود داریم که بعضا در ماه رمضان 3-4 ختم میکنند که این خود یک برکتی است و این به جای خود و علاهده است. پس بناهن اون چیزی که لازم است بدان تذکر داد از ایام و لحظات این یک ماه حسن استفاده و استفاده بهینه ببریم، زیرا که دیگه تکرار نمی شود. یعنی اول رمضان، فردا دومه، پس فردا سومه، چهارمه، پنجمه و همچنین دیگه تکرار نمیشه که ما بخواهیم بگوییم یک روز گذشت ما جبران میکنیم. و تا میتوانید روزه بگیرید، زیرا قضای روزه اون ارزشی که خود روزه در رمضان دارد ممکنه نداشته باشد مگر برای انسان معذور، طبق آیه‌ای که عرض کردم. و نهایت این آیه 186 میفرماید که اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اگر بنده درباره من بپرسد من نزدیکم، دعای بنده را قبول میکنم. و واسطه‌ای بین خدا و بنده نیست، هیچ کس واسطه نیست، نه قبر، نه امام، نه امامزاده، هیچ کس واسطه نیست. بین خود و الله مستقیما از خدا بخواهید، واسطه‌ای قرار ندهید. در سجده‌تون، در دعایتون دست بلند کنید، در نماز، در بیرون از نماز، در داخل نماز، بعد از تشهد وقت دارید دعا کنید تا قبل از سلام دادن. در سجده ها دعا کنید و از خدا بخواهید مغفرت خداوند، توفیق و هدایت و روزی حلال و اون چه خداوند به شما داده انفاق کنید. بخیل نباشید. کسی که بخیل باشد بر خود بخل ورزیده. و من یبخل فانما یبخل عن نفسه والله الغنی و انتم الفقراء. کسی که بخل بورزد بر خود ورزیده، خدا بی نیاز است هم از عبادت ما هم از انفاق ما. ما هستیم که احتیاج به عبادت داریم، احتیاج به صدقه داریم که روز قیامت انسان مؤمن زیر سایه صدقه خود قرار میگیرد طبق فرمایش رسول الله صلی الله علیه و سلم. امید است که ما بتوانیم تا پایان این ماه قدرشناس باشیم از لحظات و ساعات و ایام این ماه مبارک رمضان در تلاوت قرآن و صدقه و ذکر و نماز تراویح و نماز قیام. از اینکه این شبکه را برای دیدن انتخاب کردید تشکر میکنم. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.